سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از چنل دکتر پوریا. ما هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و لایف استایل سالم و موضوعاتی که به سلامت شما کمک کنه خواهیم داشت. بنده پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان شما هستم با یک ویدیوی جدید دیگه و امیدوارم که هر کدوم از این ویدیوهایی که داخل چنل قرار میدیم بتونه یکی از مشکلات اساسی زندگی شما عزیزان رو رفع بکنه و در سلامت شما مفید باشه. ویدیو امروز در رابطه با یکی دیگر از مشکلات مهم در زمینه جنسی است که بسیار رایج هست و اون چیزی نیست جز اختلالات نعوذ در مردان. ببینید، روابط جنسی یکی از مهمترین ارکان زندگی. ناتوانی و اختلال در برقراری رابطه جنسی میتونه پایه های زندگی رو سست بکنه و یکی از شایع ترین موضوعات اساسی در بین زوجینه. اهمیت این موضوع زمانی مشخص میشه که اینو بدونید که یکی از 5 علت اصلی طلاق در کشور ما اختلالات جنسی است. اما اول بپردازیم به اینکه ناتوانی جنسی یا اختلال نعوذ چیه. ببینید، هرگاه در مردان توانایی در ایجاد نعوذ و یا حفظ اون برای شروع و ادامه رابطه درش مشکل ایجاد بشه، مسئله ناتوانی جنسی مطرح میشه. ناتوانی جنسی و یا اختلالات نعوذ در مردان اغلب براشون پیامدهای اضطرابی، کاهش اعتماد به نفس و افسردگی رو به همراه خواهد داشت و علاوه بر عدم لذت جنسی، کیفیت رابطه بین زوجین رو هم تحت تأثیر قرار میده. بپردازیم به اینکه اصلا حالت نعوذ یا ارکشن چیست. ببینید، به بزرگ شدن و سفت شدن حالت تناسلی در مردان حالت نعوذ یا ارکشن گفته میشه. در نعوذ بافت‌های اسفنجی حالت تناسلی مردانه پر از خون میشه و در این حالت این اندام حالت سفت رو به خودشون میگیره تا برقراری رابطه جنسی میسر بشه. برای اینکه حالت نعوذ ایجاد بشه باید بین قسمت‌های مختلف بدن هماهنگی ایجاد بشه، بین روان، مغز، دستگاه اعصاب مرکزی و محیطی که فرد درش قرار میگیره. هورمون‌های خونی، عروق خونی، شریان و ورید جهت ورود خون به داخل آلت و عدم خروج خون از این بافت باید یک هماهنگی در حقیقت بین اینها شکل بگیره تا در کل یک نعوذ سالم رو بتونه مرد تجربه بکنه و بتونه حفظش بکنه. وقتی تمام این دستگاه ها با هم کار بکنن، دو جسم بزرگ در آلت شبیه به اسفنج در حقیقت پر از خون میشه و سفتی آلت ایجاد میشه و به این حالت همونجوری که گفتم نعوذ یا ارکشن. خب در طول مدت نعوذ و رابطه جنسی تا زمان انزال دریچه های وریدی بسته هستند. بنابراین نعوذ تداوم پیدا میکنه، یعنی در حقیقت باید بسته بمونن تا نعوذ ادامه پیدا بکنه. پس از انزال این دریچه های وریدی باز میشن و رفته رفته خون از آلت خارج میشه و با خروج خون از آلت نعوذ خاتمه پیدا میکنه و آلت تناسلی به حالت اولیه خودش برمیگرده. لازم به ذکره که در افراد سالم در طول خواب و در هنگام صبح ممکنه چندین بار حالت نعوذ اتفاق بیفته و به نعوذ صبحگاهی اصطلاحاً NPT هم گفته میشه. در رابطه با نعوذ صبحگاهی ببینید، مردان علل خصوص جوان در هنگام شب تا صبح ممکنه چندین بار حالت نعوذ رو حالا چه در هنگام خواب و چه در هنگام بیداری صبحگاهی تجربه بکنن که این نشان از کافی بودن میزان هورمون‌های جنسی در
بدن اونهاست و یکی از نشانه های سلامت هورمون های جنسی اونها همینه. به این خاطر که در صبح علل خصوص ترشح تستوسترون در بدن مردان در بیشترین حد خودش قرار داره و تستوسترون به طور طبیعی یکی از ساید افکت هایی که ایجاد میکنه نعوز هستش. خب میپردازیم به علل اختلال در نعوز. چرا اصلا ممکنه که نعوز به اختلال بر بخوره در مردان؟ ببینید، علل اختلال نعوز به چند دسته تقسیم میشه. یکیش قطعاً همونطوری که در تمام بیماری های جنسی ردی از خودش داره، دلایل روحی و روانی هستش. دومیش علل عروقی و شریانی هستش. سومی اختلالات هورمونی هست، اختلالات عصبی و همچنین تأثیر برخی از داروها. اینها میتونن در پروسه نعوز اختلال ایجاد بکنن. خب بپردازیم به دلایل روحی و روانی. ببینید، دلایل روحی و روانی گاهی مشکلاتی با منشأ روانی و عاطفی میتونه مرد رو دچار اختلال در نعوز بکنه، مثل استرس و اضطراب به هر دلیلی. حالا یکی از این دلایل میتونه ترس از عدم توانایی در برقراری رابطه جنسی باشه، یا ترس از باردار کردن شریک جنسی، یا هراس از عدم رضایت شریک جنسی، یا احساس گناه، یا سابقه زودانزالی های مکرر. در زمینه زودانزالی ما یک ویدیو ساختیم که در قسمت کارتا براتون قرار میدم، به جهت تکمیل کننده مطالبی که در این ویدیو گفته میشه. حتما اون ویدیو رو هم تماشا بفرمایید. و همچنین تمایلات همجنسگرایانه، انحرافات جنسی و بسیاری از دلایل روانی دیگه میتونه فرد رو از نظر روحی و روانی دچار اختلال در نعوز بکنه. یک پیشنهادی که من برای شما دارم اینه که در زمان رابطه جنسی به هیچ موضوعی فکر نکنید و سعی کنید فکرتون رو خالی بکنید، دقیقاً مثل حالتی که باید در زمان خواب داشته باشید. دومین دلیل علل عروقی و شریانی هستند. ببینید، عروق و شریان در نعوز نقش اساسی رو ایفا میکنن و متاسفانه برخی از بیماری ها مثل دیابت، مثل بیماری های قلبی عروقی، مثل فشار خون بالا، فشار خون پایین یا در کل هر مشکلی در فشار خون و یا در پمپاژ خون میتونه فرد رو دچار اختلال نعوز بکنه. افزایش سن، چاقی، مصرف بیش از حد الکل، سیگار، جراحی پروستات، ضربه و تروما به لگن، اشعه درمانی لگن و شیمی درمانی از مواردی هستن که میتونن در عروق و شریان‌های اصلی مشکل به وجود بیارن و اختلال در نعوز رو در فرد منجر بشن. و سومین دلیل اختلالات هورمونی. ببینید، کمبود هورمون تستوسترون، حالا درست کار نکردن غده هیپوفیز یا تیروئید و یا افزایش پرولاکتین و مواردی از این قبیل علل هورمونی هستن که میتونن اختلال در نعوز رو ایجاد بکنن. در زمینه غده هیپوفیز که گفتم برای اینکه بهتر مشخص بشه داستان، ببینید غده هیپوفیز دو هورمون به نام LH و FSH رو ترشح میکنه که اینها به بیض در حقیقت فرمان ساخت تستوسترون رو میدن. به دلایل بسیار گسترده‌ای میتونه این غده هیپوفیز در کارکردش مشکلی به وجود بیاد و LH و FSH رو درست ترشح نکنه. یکی از علل عمده‌ای که این مشکل برای غده هیپوفیز پیش میاد استفاده از داروهای استروئیدی هست. وقتی که شما داروهای استروئیدی که خودشون همشون بیس تستوسترونی دارن در بدنتون وارد میکنید، غده هیپوفیز در بدن نیاز این رو نمیبینه که تستوسترون اضافی رو بخواد بسازه، بنابراین LH و FSH رو ترشح نمیکنه و به بیض فرمان ساخت تستوسترون رو نمیده. بنابراین بیضه ها پس از مدتی
دچار کمکاری میشن و میتونیم آرزه کوچک شدن بیضه ها رو در فرد ببینیم و یا استفاده از گونادوتروپین انسانی که خودشون در حقیقت LH و FSH هستن که اگر به صورت خارجی تزریق بشن داخل بدن حساسیت گیرنده های LH و FSH به مرور زمان از بین میرن و دیگه این دو هورمون نمیتونن فرمان ساخت تستوسترون رو به بیضه ها بدن و باز هم باعث به وجود اومدن چنین مشکلی میشه. این توضیحات اضافه‌ای بود که حالا بعداً در این زمینه یک ویدیو مفصل خواهم ساخت و توضیحاتی رو در این زمینه خواهم. چهارمین دلیل اختلالات عصبی هستن. ببینید قطع نخاع و درجاتی از آسیب نخاعی هم از عللی محسوب میشن که میتونن ناتوانی جنسی رو در فرد منجر بشن. و همچنین داروها، بعضی از داروهای ضد فشار خون، داروهای مخدر مثل متادون و داروهایی مثل کتوکنازول یا اسپیرونولاکتون، الکل، سایمتیدین و داروهای ضد افسردگی، همه اینها از جمله داروهایی هستن که میتونن درجات خفیف تا شدید اختلال نعوذ رو در فرد ایجاد بکنند. در ویدیویی که در رابطه با ریزش مو بود من کتوکنازول و اسپیرونولاکتون رو به شما معرفی کردم و کاربرد موضعی کتوکنازول رو در زمینه ضد ریزش موها توضیح دادم. اینجا هم دلیلش دقیقا همینه. اونجا گفتم که کتوکنازول یک داروی آنتی آندروژن هست. آندروژن به معنای جنسیه، یعنی هر هورمون جنسی رو کتوکنازول از بین میبره. بنابراین شامپوی کتوکنازول میتونه باعث بشه که ریزش موی مردانه یا ارسی در شما از بین بره. اما اگر به صورت خوراکی مصرف بشه، یکی از مشکلاتی که ایجاد میکنه اختلال در نعوذ و ناتوانی جنسی در مردانه که در اون ویدیو بهش اشاره کردم. خب اما درمان هایی که برای اختلال نعوذ وجود داره، هرچی که در حقیقت یک ریشه روحی روانی ازش مشاهده بشه، قطعاً یکی از راههای درمانش اصلاح سبک زندگی هستش. مصرف داروها، روان درمانی، وکیوم، تزریق دارو داخل آلت و در مرحله آخر پروتز از جمله درمان هایی هستن که برای اختلال نعوذ وجود دارن. خب در رابطه با تغییر سبک زندگی که بتونه اختلال نعوذ رو درمان بکنه، ببینید از جمله اونها میشه به تغییر در تغذیه، تعدیل وزن، تحرک بدنی و ورزش، عدم استفاده از الکل، سیگار و مواد مخدر، خواب کافی، پرهیز از مواجهه با آلودگی ها و سموم میشه اشاره کرد. اینها تغییراتی است که شما میتونید در لایف استایلتون بدید و رفته رفته اگر مشکلی در نعوذتون وجود داره به همین سادگی درمان بکنید. اما اصولاً برای درمان اختلالات جنسی باید تحت نظر یک روان درمانگر باشید، یعنی این جزو اصول اولیه‌شه. ضمن اینکه بسیاری از مشکلات جنسی صرفاً با مداخلات یک سکس تراپیست حل میشه و شاید اصلا احتیاجی به مصرف دارو و یا درمانهای دیگه نباشه. خب برخی از داروها مثل سیلدنافیل و یا تادالافیل که با نامهای تجاری ویاگرا و یا سیالیس ممکنه اونها رو بشناسید، باعث افزایش گردش خون در آلت تناسلی میشن. استفاده از این داروها به صورت روزانه 1 الی 2 ساعت قبل از برقراری رابطه جنسی میتونه نعوذ رو در شما ایجاد بکنه. اما مسئله که در رابطه با این داروها هست اینه که این داروها جزو درمان محسوب نمیشن و یک اثر آنی و کوتاه مدتی رو دارن که حالا با بالا بردن فشار خون در فرد میتونن باعث ایجاد یک نعوذی بشن که حالا بسته به کیفیت اون دارو این نعوذ میتونه طولانی مدت و یا کوتاه مدت باشه و یک راه حل آنی است و جزو درمان‌های اساسی به حساب نمیاد. همچنین درمان‌های تزریقی داخل آلت تناسلی هم
وجود دارن که میشه از اونها استفاده کرد. توصیه میشه که از مصرف خودسرانه این داروها و این تزریقات جدا خودداری بکنید و حتما تحت نظر و تجویز یک پزشک متخصص، که پزشک متخصص این داستان پزشک اورولوژیست است، حتما باشید و تحت نظر یک پزشک اورولوژیست این داروها رو مصرف بکنید. خب راه حل بعدی استفاده از دستگاه وکیوم هست. دستگاه وکیوم با ایجاد مکش و خلأ در اطراف آلت تناسلی باعث ورود خون به داخل آلت تناسلی مرد میشه. پس از پر شدن آلت کشی رو در ریشه آلت قرار میدن که مانع از تخلیه خون در آلت میشه. استفاده از وکیوم نباید بیشتر از 30 دقیقه طول بکشه، به خاطر اینکه ممکنه به بافت آلت تناسلی آسیب جدی وارد بکنه. اما در مواردی که ناتوانی جنسی بسیار شدیده و مواردی که تا الان ذکر شد هیچ کدوم کارساز نیست، پزشک متخصص بنا به شرایطی که بیمار داره ممکنه یک سری داروهایی رو تجویز بکنه، مثل فنتولامین یا پاپاورین یا آلپروستادیل، که اینها رو میشه به تنهایی و یا به صورت ترکیبی مستقیما داخل آلت تناسلی پزشک تجویز بکنه و نحوه استفاده از این داروها به این ترتیبه که کمی قبل از هر بار رابطه جنسی این داروها توسط خود بیمار باید داخل آلت تناسلی تزریق بشن. اما دیگه مرحله آخر درمان اختلال نعوذ، در حقیقت خط آخر درمان استفاده از پروتز هستش. به کسانی که دیگه هیچ کدوم از این درمان ها براشون جوابگو نیست و از ناتوانی جنسی خیلی شدید رنج میبرن، این روش تجویز میشه و توسط پزشک پیشنهاد داده میشه. در این روش سیلندرهای پروتز پس از تخریب بافت‌های آلت داخل آلت قرار میگیرن و به نوعی میشه گفت یک نعوذ تقریبا مصنوعی رو برای فرد میسازن. این بود از مطالبی که راجع به اختلالات نعوذ باید میدانستید و آشنا میشدید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید، در هر بعدی سلامت قدرش رو حتما بدونید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.